حضرت فرمودن این هدیه خداست. خدا هدیه داده به مسافر، نمازها رو براش کم کرده، واجبات رو کم کرده براش نه در نماز. بعد حضرت فرمودن خب بعضی از منافقین اصحاب پیغمبر نپذیرفتن این حرفو. حضرت فرمودن اگه شما به کسی هدیه بدی دوست داری که اون هدیه تو پس بفرسته برات؟ چرا هدیه خدا رو رد میکنید؟ ایحب احدکم ان ترد علیه هدیته، هدیه خداست. بله باطله، قطعا باطله، مگر اینکه جاهل باشه.